بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا اینکه در برنامه‌های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. همکنون سوالاتی در دست بنده قرار داره که برنامه‌مون رو انشاءالله با اولین سوالی که حالا از طرف برادر یا خواهری سوال کننده ایراد شده میپردازیم که فرمودن پدرم وصیت کرده که از مالش یک مسجدی براش ساخته بشه و دختران رو از ارث و میراث محروم کرده به این بهانه که اونها شوهر دارن و مخارجشون با شوهر است. حالا و دختران هم راضی نیستند. آیا درست است که بر وصیت پدر ما عمل کنیم یا عمل نکنیم؟ بله، سوالشون مشخصه و اون مسئله وصیت هست. وصیت پدر که مالش رو برای بنای مسجد میخواد به کار بگیره و در قبال این مصارفی که حالا میخواد به هر حال در مالش به بار بیاد، به نظر خودش میخواد دختران رو از ارث محروم کنه، حالا که اونها ازدواج کردن و شوهر اختیار کردن و از این قبیل مسائل. ببینید، این وصیت طبعا وصیت درست نیست، وصیت صحیح نیست و این جایز نیست. حالا توضیح خواهم داد که اشکال در کجا هست. وصیت میدونید که یک حقی است در اصل که شریعت داده به من و شما، به مکلفین، که بعد از وفاتشون بتونن از اون چیزی که جمع کردن در مال دنیا استفاده ببرن و اعمالشون براشون نوشته بشه. پس وصیت یعنی اخراج کردن جزئی از مالت شرعاً، جزئی از مالت، از ارث، از داراییت که بعد از مرگ البته دیگه به شما تعلق نمیگیره به مالت و این، اما حق داری ازش استفاده کنی تا زمانی که حیات داری. یعنی قسمتی از مالت رو استثناء میکنی اما تا زمانی که حیات داری ازش استفاده میکنی که بعد از حیاتش دیگه جزء اموال شما به حساب نمیاد که ورثه نمیتونن درش تدخل و تصرف کنن. این میشه وصیت. وصیت احیانا واجب هست، احیانا مستحب هست. واجب هست اینه اگر شما به هر حال بدهی داشته باشین که از کسی ازش اطلاع نداره، گواهی شهاداتی داشته باشین، خب اینا طبیعی است که واجب شما این رو عیان کنید، بیان کنید بر دیگران تا اینکه حق کسی ضایع نشه. این میشه واجب و ضرورت هست که چنانچه در حدیث است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید ما حق امرؤ مسلم له شیء یوصیه فیه یبیت لیلة الا وصیته مکتوبة عنده او کما قال صلی الله علیه و آله. میگه کسی مسلمان که به هر حال حق چیزی درش داره حتما میباید وصیتش براش چیه نوشته باشه. هیچ نمیگذره بر اون زمان دو شب مگر اینکه وصیتش نوشته باشه. این همون وصیت واجب هست که حتما میبایستی مقید بشه، نوشته بشه تا اینکه حق ضایع نگرده. اما وصیت عموما خودش مستحب هست برای کسی که داره، برای کسی که حالا میتونه هم به هر حال چیزی بذاره برای ورثه و اینکه از اموالی هم که تهیه کرده و خداوند بهش رزق کرده بتونه قسمتیش رو برای خودش بذاره و اینکه اجر و ثوابش بعد از اونم براش بیاد. این مستحبه ها در بنای مسجد باشه، در بنای بیمارستان باشه، تهیه اجهزه بیمارستان باشه، مدارس باشه، مجامع دینی باشه، طلاب، علما مصارف کردن براشون، جاده باشه، هر وسیله که به هر اون چیزی که نفع عام داشته باشه شما میتونید که چیه به کار ببرید. طور نیست که حتما مسجد باشه، نه، حالا به هر حال آبرسانی برای یک شهر هم همونه. پس اینا میشه مستحب. این که شما اضافی داشته باشید، حق مالی داشته باشید، بتونید تصرف کنید درش. اما اگر کسی نداشته باشه دیگه درش مستحب نیست. شاید
خلاف هم باشه، شاید به درجه مکروه هم برسه. و آن اینکه زیرا که اگر قرار باشه شما مالتون رو تقسیم کنید و چیزی برای ورثه نگذارین که دیگه درست نیست. این که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید انک ان تدع ورثتك اغنیاء خیر من ان تدعهم عالة یتکففون الناس او کما قال صلی الله علیه و آله. اگر اینکه شما میراثبرانتون رو به هر حال اغنیا جا بذارید خیلی بهتر از اینه که اونها رو فقیر و بیچیز که به هر حال بخوان گدایی کنن از مردم چیزی بطلبن. این خیلی بده. اینکه شما با مالتون اونها رو غنی کنید این خیلی افضل و بهتر هست. در اینجا میگیم که اگر شما نداشته باشید تو وصیت اینجا شاید مستحب نباشه مگر در حد خودش. ببینید در اینجاست که شرع تدخل کرده، کسی نمیتونه مالش رو درش برای بعد از مرگش همش درش تصرف کنه، نه خیر. ابن مسعود به هر حال روایت میکنن و احادیث هستن که بعضی از اصحاب اومدن خدمت رسول الله صلی الله علیه و و طلب کردن که مالش رو میخواد ببخشه به یک از بچه کوچیک. رسول الله فرمودن که آیا برای همه دادین؟ گفتن نه. گفت رسول الله فرمودن که پس برای شاهد دیگری اختیار کن. خب و من شاهد زور نمیشم، در روایت دیگری هست. اینکه انسان نمیتونه مالش رو مطلقاً بخواد حالا تقسیم کنه و میراثبران رو تحریم کنه. الثلث و الثلث کثیر او کما قال صلی الله علیه و سلم. و این چیزی است که به هر حال خداوند بهتون داده، برامون به حساب شرع اجازه داده تا اینکه اجر و ثوابش بعد از وفات هم به انسان برسه. اما اینکه کسی بخواد فرزندانی رو در ارث ترجیح بده از دیگران، این به صلاح نیست و این جایز نیست. زیرا که ان الله قد اعطى كل ذی حق حقه. خداوند هر کسی که مستحق هست حقش رو بهش داده در ارث. پس دیگه من و شما نبایستی در این مسئله دخالت داشته باشیم تا اینکه یک نوع تعدی به حقوق دیگران نباشه، به اون چیزی که خداوند معین کرده نباشه. احکامی است که خودش خداوند بیان کرده و در قرآن خودش این تقسیم رو بر عهده گرفته، حتی برای رسول الله صلی الله علیه و آله نگذاشته، برای من و شما در که اجتهاد کنیم نگذاشته، جا نداره. پس افضل اینه و بهتر اینه، بلکه واجب اینه که انسان اون رو رها کنه تا اینکه ورثه به هر حال طبق اصولی که هست، طبق قرآن که اومده، آیاتی که اومده، اموال رو چیکار کنن؟ برای خودشون تقسیم کنن. علما فرمودن که اگر بخواد والدین یا کسی به هر حال احدی رو از ورثه ترجیح بده بر دیگری، گفتن این وصیت قابل اجرا نیست، ممنوع، اصلا درست نیست که اجرا بشه و حکم ابطال به خودش میگیره. بعد از اون ایشون میتونن این رو باطل کنن. پس این که پدر شما بخواد خواهرانتون رو، حالا اگر سوال کننده برادری باشه، محروم کنه از ارث به اینکه ایشون ازدواج کردن، شما اگر بخواید نفقه بهشون ندید کاملا درسته، اما اینکه بخواید از میراث محرومشون کنید این کاملا اشتباه است و غلط هست و باطل هست این وصیه. و چنان چیزی درست نیست که شما بخواید میراثبری رو از ارث محروم کنید به اینکه حالا به بهانه اینکه شما میخواید اولا اونها ازدواج کردن، ثانیا شما میخواید برای خودتون مسجد یا مدرسه چیزی بسازید بعد از مرگتون، که پس شما حق ندارید کسی را از میراثی که خداوند بهشون عطا کرده و معین کرده اونها را محروم کنید که بخواید این رو برای خودتون به هر حال مسجد یا خیراتی که داشته باشید. در حد ببین هر اون چیزی که داشته باشید در حد ثلثش یک سومش میتونید، اجازه دارید. اون چیزی که هست شما یک سومش تقسیم میکنید یا میگیرید توصیه میکنید برای خودتون برای بعد از مرگتون، بقیه دو سوم دیگری که هست بین ورثه چنانچه شریعت به هر حال تقسیم کرده تقسیم بشه، این مانعی نداره. شما حق دارید، به هر حال حقی است که شرع بهتون داده. اما بازم اگر اونها فقیر هستن یا دارایی شما کم باشه، بذارید برای اونها، بازم این خودش یک اجر و ثوابی است. اینطور نیست که حالا اون چیزی که شما گذاشتین دیگه از دست شما خارج شده و هیچ اجر و ثوابی براتون نوشته نشده و نمیشه. نه خیر، چنین چیزی نیست، بلکه همون چیزی که به هر حال میراثبرانتون میبرن و از شما به هر حال دریافت میکنن نصیبشون خواهد شد، در همون هم اجر و ثواب هست. چنانچه که رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی میفرماید که خیر من ان تدعهم عالة،
یتکففون الناس فی ایدیهم، این که خیر لک یعنی چی؟ بهتره برای شما، یعنی طبعا درش اجر است، درش ثواب هست. این که میراثبرانتون رو غنی بذارید. خلاصه خواهرانتون حق دارن در مال شما و وصیت بهش به این شرط که خواهران محروم بشن بهش عمل نخواهد شد. طبعا شما میتونید، خواهران میتونن به دادگاه مراجعه کنن، به هر حال هیئت فتاوا مراجعه کنن، مدارس دینی مراجعه کنن، اونجا میتونن حقشون رو به اثبات برسونن و حقشون رو بگیرن و به هر حال طبق اصول وللذکر مثل حظ الانثیین براشون اجرا خواهد شد. خلاصه پس این توصیه پدر شما بگیم که شاید درست نبوده، والله اعلم. میگه که حکم رفع یدین برای خانم ها چگونه هست؟ میدونید که رفع یدین منظورشون در نماز هست که انسان وقتی که شما میگید تکبیر الاحرام، میگید الله اکبر، دستاتون رو تا برابر به هر حال شانه ها رو میبرین بالا دیگه. حکم رفع یدین نه تنها در تکبیرة الاحرام بلکه در اون محل، در اماکنی که مستحب هست و علما و فقها بیان کرده اند، این رو برای خواهران میپرسه که حکمش چی هست. اولا حکم شریعت در هر چیزی که عام باشه زن و مردی نداره، مگر اون چیزی که مختص زنان باشه که خطاب برای زنان هست، یا این که مختص مردان باشه که برای مردان هست. استثناء میاد که حالا شاملشون نشه، مثلا یا مثلا ببینید احکام عده، خب طبیعی است که این دیگه کاری به مرد نداره، معمولا مختص زنه و این خاص هست. اما بقیه احکام عموما مرد و زن نداره و اون چیزی که برای مرد نوشته شده همون برای زنان هم هست، به حد به هر حال یکسان هستند در این مسئله. اما رفع یدین، خود رفع یدین در نماز در اماکنی که ذکر شده و در احادیث اومده مستحب هست و سنت هست نزد جمهور فقها و علما، که از ابن عمر رضی الله عنه میفرماید که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم كان يرفع يده حذو منكبه اذا افتتح الصلاه و اذا کبر للرکوع و اذا رفع رأسه من الرکوع. در این سه اماکن ایشون آوردن، حدیث آوردن. ابن عمر رضی الله تعالی عنهما میفرمایند که رسول الله صلی الله علیه و سلم در نمازش هنگام تکبیرة الاحرام دستهاش رو بالا میبردن تا راست شانه هاشون و همچنین وقتی که میخواستن رکوع کنند و همچنین وقتی که از رکوع بلند میشدن، یعنی اعتدال میکردن، برمیگشتن به حالت قیام، باز هم چیکار میکردن؟ به هر حال رفع یدین انجام میدادن. این حکمش فرمودن مستحب هست. این حکمش مستحب هست و که در نماز انجام میدن، مرد و زنی هم نداره. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم که با ما هستید، برنامه رو با ما دنبال میکنید. مبحثمون و موضوعی که درش صحبت میکردیم موضوع رفع یدین بود که آیا برای خانم ها مستحب هست، یعنی که تفاوتی داره با همون احرامی که یا رفع یدینی که مردان دارن. عرض شد که اینها با هم دیگه یکسان هستن و درش مستحب هست. حکمش اینطور نیست که حالا کسی انجام نده بگیم نمازش باطل هست یا نه، میگیم که خلاف سنت انجام داده، زیرا که فعلی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدادن. پس حکمش مستحب هست و سنت است. امام نووی رحمه الله میفرماید که در رفع یدین هنگام تکبیرة الاحرام که دست رو بالا بردن و هنگام نماز شروع هست، این درش اتفاق است بین ائمه و فقها و مذاهب های اسلامی. اما دیگر اماکنی که رفع یدین درش صورت میگیره این درش خلاف هست، یعنی جمهور گفتن وارد هست، اما بعضی از علما و فقهای ما فرمودن که مستحب نیست، بلکه همون تکبیرة الاحرام است که رفع یدین درش انجام میگیره. اما جمهور بر این هستن که بنا به احادیث صحیحی که اومده پس رفع یدین صورت میگیره و هست و اندازه اون هم همانند که در حدیث ذکر شده، در به هر حال برابر با شانه هاست که بعضی فرمودن برابر با حالا موازات با گوش ها هستند، بالای به هر حال
منکبه یا شانه هست. اما اون چیزی که برای خانوما گرفتن در فقها به هر حال، حالا دلیل از حدیث به اون صریح هم ندارن البته، اما من باب احتیاط و عدم کشف عورت اینها این رو در نظر گرفتن که مردان دستاشون رو بالاتر تا راست گوششون میبرن بالا، اما خانم ها اون رو سعی میکنن از شانه هاشون چیه بالاتر نره، من باب حالا اینکه چادرشون باز نشه، اینکه به هر حال در ستر بمونن. به هر حال این اون چیزی که عرض میکنم الان اون چیزی که فقها بهش اشاره کردن، فقط در اختلاف بین حالا کیفیت رفع یدین بین مردان و زنان، ولی اصل رفع یدین وجود داره، برای همه هست و فقط تنها اندازه‌ای که تا چه حد بلند باشه یا کوتاه باشه برای خانم ها گفتن که از راست شانه ها بالاتر نمیبرند، اما مردان اون رو تا گوش ها چیه میتونن بالا ببرند و درش اجازه دادن. سوال بعدی ما اینه که میفرمایند آیا درسته که اگر کسی خانه جدیدی بخره یا ماشینی به هر حال گیرش بیاد یا اینکه خریده باشه، میگه دعوتی رو راه بندازه و بعضی از دوستان و خویشان رو دعوت کنه، آیا این درست هست یا خیر؟ بله، این سنته، بگیم که این مستحبه که انسان وقتی که یک نعمتی براش به هر حال خداوند براش فراهم میکنه، به یک نعمتی دست میابه، این که این شادی رو سعی کنه که به هر حال برسونه به دیگران، به یک نحوی اونها هم شاد کنه، اونها هم خوشحال کنه، اونها هم سعی کنه وادار کنه به این که دعای خیر کنن براش، به این صورت، نه اینکه حالا به هر حال اونها اجبار کنه، نه خیر، یعنی عملی رو انجام بده که اونها هم شاد بشن و دعای خیر از به هر حال از دهنشون خارج بشه، نه اینکه حسادت بورزند. این مستحب هست و این سنت. ببینید مثلا عقیقه هنگام فرزند به هر حال فرزندی تولد بشه عقیقه وجود داره، هنگام عبادتی که انجام میدید در عید همون ببینید قربانی هایی وجود داره و فقها فرمودن حتی انسان وقتی که بنا میکنه خونه جدید یا اینکه در دانشگاه قبول میشه مثلا، یا اینکه فارغ تحصیل میشه از یک به هر حال از دانشگاهش، وسیله خوبی میخره، شرکتی راه اندازی میکنه، همه اینا چیه؟ مستحبه که انسان به هر حال خیرات کنه، صدقه بده، دعوت را بندازه، همچنان چه شما فرمودید. این مستحب شکر یک نعمت همونه که انسان از خودش نشون بده. و اما بنعمت ربک فحدث فکلوا مما رزقکم الله حلالا طیبا واشکروا نعمت الله ان کنتم ایاه تعبدون. واشکروا نعمت الله، شکر نعمت چیکاره؟ این که اون نعمت رو به هر حال شما برسونید به دیگران. حالا نه اینکه بگیم که حالا شما ماشین خریدید فکر کنید یا بنا خریدید، این بنا رو شما مردم دعوت میکنید و طبعا حالا بگیم کبابی رو بندازید، حالا گوشت تقسیم میکنید، دعوت یا اون که دعوت در منزلتون باشه، هیچ مشکلی نداره و این شکر نعمت هست. شکر نعمتت افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. به هر حال چنانچه شعر میفرماید و اتذن ربکم لئن شکرتم لازیدنکم، معنای همون آیه است دیگه. یعنی اگر شما شکر کنید خداوند نعمتش رو به شما چیکار میکنه؟ فزونی میده و میبخشه. پس شکر نعمت یعنی تقرب جستن و اینکه نیت خوب داشته باشه انسان هنگامی که این کار رو میکنه. طبعا در مقابل این یک مسئله بسیار خطرناکی وجود داره و اون این که بعضی‌ها معتقدند بر این که اگر این منزل جدید که میخوان درش سکونت بگزینند و حالا یا بنا کنند، اگر خون درش به هر حال نریزند یا صدقه نکنند، دیگه به هر حال اجنه‌ای در اونجا ساکن میشن و اونها را مزاحمت براشون ایجاد میکنند یا اینکه فلان میکنند. یا بعضی ما دیدیم نمک رو به هر حال به اشکار رو در میارن
و آویزان میکنن به این که حالا حسادت رو رد میکنه، حسادت رو تا که نتونن بهشون حسادت بورزن. این اعتقادات باطلی هست و به این قصد صحیح نیست، بلکه حرام هست که کسی بخواد حالا قربانی کنه، خیرات کنه به این قصد، بلکه که تا اینکه جن بهش آسیب نرسونه، تا اینکه حالا شخص حاسد نتونه بهش حسد بورزه با آویزان کردن مثلا نمک و از این قرار دادن نمک در یک محلی. این افکار جاهلانه هست و این افکار باطلی است که اسلام این رو طبعا رد کرده و این سزاوار نیست و این جایز نیست، بلکه این تمام اون چیزی که تقدیر میشه به هر حال از تقدیر الهی خارج نیست، بلکه این خداوند هست که اون رو تقدیر میکنه، نه کسی دیگه. ببینید و این یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو و این یمسسک بخیر فهو على كل شيء قدیر. اگر خداوند جلوی خیری رو برات بگیره هیچ احدی نمیتونه اون رو برات باز کنه و اگر بدی برات بخواد برسونه هیچ کسی نمیتونه جلوشو بگیره و اگر خیری رو جلوشو بگیره باز کسی نمیتونه برات برسونه. و قل افرأيتم ما تدعون من دون الله ان ارادني الله بالضر هل هن كاشفات ضره. آیا بگید به من بگید اونهایی که شما به هر حال عبادتشون میکنید، یعنی غیر از خداوند رو میپرستید، شاید بگیم این شاید این عمل اونها پرستش نباشه. ببین اما یک عبادت هست. وقتی انسان میترسه از این که اونها بهش آسیب برسونند، شما میتونید به هر حال خودتون رقیه کنید، دعا کنید و اعتقاد جازم داشته باشید که اینها نمیتونن به ضرری به شما برسونن مگر اون چیزی خداوند تقدیر کرده باشه. اما اینکه ما این عمل رو انجام میدیم تا اینکه از ضرر اونها در امان باشیم، این خودش یک نوع شرک به حساب میاد. این بسیار خطرناک هست و این جایز نیست. خداوند طبعا این رو در آیات متعددی میاد این رو چیکار میکنه، این رو رد میکنه که همچون اعتقادی است باطل و سزاوار نیست که مؤمن و مسلمان به این اعتقاد پایبند باشند، بلکه این اعتقاد را میبایست این اعتقاد زدایی بشه در این باب، بلکه مطمئن باشند هر چیزی از طرف خداوند. قل حسبی الله علیه یتوکل المتوکلون. خداوند هست که انسان میبایستی این به هر حال اضرار رو رد میکنه یا اینکه اون رو تقدیر کرده باشه. پس سزاوار نیست که ما در اظهار شکرمون بخوایم اون رو با نیت بد اون رو چیکار کنیم، منحرف کنیم. فعل همون فعله. ببینید شما برای تقرب جستن به سوی خداوند عزوجل همون قربانی میکنید، به هر حال گوشت تقسیم میکنید، ذبح میکنید. احیانا شخصی برای از ترس از جن و حسادت و این چیزا بازم همین کار میکنه. فعل یکی هست اما اراده و نیت و قصد متفاوت هست. همون اثر میذاره در اینکه اون رو شما باعث تقرب بشه براتون و اینکه خدای نخواسته باعث ذلت و خواری و پستی. اینجاست که پس این عمل اگر به قصد این باشه که شکر نعمت میخواید رو از خودتون نشون بدید، این کاملا درست هست، مستحب هست، سنت هست. در هر کاری که در هر موفقیتی که براتون حاصل شد شما میتونید این کار رو بکنید و این سنته. هر وقت یک نعمتی تجدد پیدا کرد براتون مستحبه که انسان این کار رو بکنه. انسان یه دعوتی را بندازه، به هر حال حالا گاوی، گوسفندی، چیزی به هر حال تقسیم کنه بین فقیر و فقرا و دوستان و لازم نیست که همه مستحقین زکات باشن. نه، شما میتونید این به عنوان هدیه هم میتونید بدین. پس اونهایی که همسایه شما هستن مستحق زکات هم نیستن میتونید دعوت کنید، میتونید براشون بفرستید به عنوان هدیه. بسیار عالی است، بسیار خوب هست. و پس فقط قصد بد نباشه که بخوایم حالا برای به حساب رفع بلا میخوایم این کار کنیم. نه خیر، یعنی ترس از حالا اشیاء دیگه. خواهرم میفرمایند که من مدتی ازدواج کردم، شوهرم دانشجوی خارج از کشور هست. بعد از ازدواجم برای ادامه تحصیل ایشون ما سفر کردیم. چند بار بعد متوجه شدم که ایشون حالا فیلم های ناشایسته و غیر اخلاقی دارن تماشا میکنن. از همون روزها اعصابم به هم ریخته و شادی و زندگی هم به هر حال رفته. کسی هم که ندارم باش درد دل کنم، نمیدونم چه کار کنم، روانی شدم. لطفاً اگر راهنمایی کنید خب ممنون میشم.
متاسفانه این و خصوصا در زمان ما این به هر حال دسترسی به این وسایل گمراه کننده بسیار آسان شده و وجود داره و متاسفانه هر چند انسان سعی کنه که به هر حال مانع بشه از ورود این مسائل در منزل و در اینها، بازم متاسفانه اینقدر به هر حال این مصیبت دست یافتن بهش آسان شده که در خانه و منزل و در کار و در هر جایی بچه و غیر بچه و دختر و پسر و بزرگ و کوچک و همه میتونن بهش دسترسی پیدا کنن. فلا حول ولا قوة الا بالله. و این طبعا وسایلی است، وسایل تدمیر و تخریب به هر حال که اخلاق رو از بین میبره و انضباط و نظم خانواده به هم میزنه، همچنان که این خواهرمون درج دل کردن. فلا حول ولا قوة الا بالله. و حقیقتش تنها شاید راههایی که حالا بشه این رو باش مقابله کرد همون مسئله به نظر من البته همون مسئله ایمان هست، مسئله احساس رقیب نمودن، اینکه مراقبت صورت میگیره انسان و ایمانش انسان زیادتر کنه، اینکه اعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. اینکه انسان سعی کنه به این مرحله برسه که اعمالش به هر حال خداوند از زیر نظر خداوند به هر حال مخفی نیست، هر جا که باشه و هو معکم اینما کنتم. و تمام حرکات من و شما، تمام به هر حال حالا حرکت های مخفی من و شما زیر نظر داره و میبینه و انسان سعی کنه که به هر حال خوبی ها رو از خودش جا بذاره. طبعا انسان اشتباه میکنه، خطاها وارد هست، اما اون چیزی که سبب هدایت میشه، اون چیزی که مانع میشه از این بلاها همون زیادت ایمان هست که انشاءالله بعد از میون برنامه به این مسئله باز بیشتر میپردازیم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و همان به هر حال چگونه ما میتونیم یا راههای این که انحراف اخلاقی که به هر حال ما رو نجات بده از این انحرافات چی هست. اولین چیزی همون تجدد ایمان هست و انسان سعی کنه که ایمان خودش رو تقویت کنه، در دینداری خودش رو ببره بالا تا اینکه احساس رقابت رو درش ایجاد بشه و بدونه که افراد و بدونه که به هر حال زیر نظر الهی هست و خداوند ازش به هر حال داره اعمالش رو تماشا میکنه و میبینه. اینجاست که چنانچه نص قرآن هست که و ما تکون فی شأن و ما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا علیکم شهودا اذ تفیضون فیه. یعنی شما هیچ کار رو نمی کنید و در هر حالتی که باشید و در هر حالت مطالعه قرآن که باشید و هر عملی که انجام میدید شما از دید ما به هر حال مخفی نیستید و زمانگامی که به هر حال خودتون رو مشغول کردید طبعا ما شما رو میبینیم و مراقب هستیم. ببینید واعلموا ان الله یعلم ما فی انفسکم فاحذروه. بدونید که خداوند اون چیزی که شما در دل دارید هم میدونه، پس چیه؟ پرهیزگار باشید، متوجه باشید. انسان سعی کنه که با تدبر در آیات قرآنی و اینکه قرآن رو روزانه آیاتی رو در نظر بگیره و بخونه و درش تدبر کنه، به معاناش توجه کنه، عباداتش رو اضافی کنه، به هر حال دروس‌های وعظ و ارشاد رو بیشتر سعی کنه که گوش کنه، در صفات و اسماء الهی اینها مطالعه داشته باشه. این وسایلی است که انسان حضور به هر حال در نفسش این پیش میاد، میگیم که احساس مراقبت خداوند عزوجل درش زیاد میشه و متوجه میشه. اینجاست که این وسایلی است که انسان میتونه، همچنین وقت پر کردن، انسان وقت فراغت نداشته باشه، حتی در منزل هم که باشه حالا مشغول
حالا برنامه تلویزیونی باشه، مشغول مطالعه باشه، مشغول کمک کردن بچه ها باشه، اطفال در مدارسشون، اینکه وقت فراغت رو سعی کنن که پر کنن، یعنی که حالا برن بیرون، پارک باشه، کنار دریا باشه، هر جای دیگری که محل گردش و اینا باشه، برن گردش تا این فرصت که انسان بتونه این افلام رو در منزل تماشا کنه نداشته باشه. شب برمیگرده تا اینکه حالا برگشته از کار و اینها چیکار کنه که حالا خسته شب رو بخواد به راحتی بپردازه و از این افلام دور باشه. وسایل هستن به هر حال، اگر بازم این مشکل باشه خب میتونه مراجعه کنه به متخصصین در این مجال تا اینکه اونها رو به هر حال راهنمایی کنن و از این عادات به هر حال بد و زشت رو نجات بدن. خواهر میفرمایند که هنگامی که نماز شروع میکنم، فرزند خردسالم میگه از جلوم به هر حال رفت و آمد میکنه و بعضی موقع طبعا یا به گریه میفته و مانع میشه که من نمازمو بخونم، مجبور میشم که نمازمو به تأخیر بندازم تا وقتی که زمانی که ایشون خوابیدن نمازمو بخونم. آیا کار من درست هست یا نه؟ اگر ببینید، اگر میخواد بفرمایید که وقت نماز رو به تأخیر بندازید تا اینکه نماز وقتش تمام بشه و وقت نماز دیگری بیاد، این کار رو دارید انجام میدید. نه، این کار طبعا اشتباهست و کار درستی نیست و کار صحیحی نیست، زیرا که هر عبادت وقت معینی داره و زمان خاصی داره و در اون زمان خاصش میبایستی چی فعل ادا بشه. اگر شما قصدتون اینه که نمازتون به تأخیر میندازید، یعنی اول وقت نمیخونید آخر وقت میندازید، یا اینکه مونده به آخر وقت میخونید، در حال در همون مدتی که هست عبادتت انجام میدین، اما نه اول وقت، خب این معنی نداره، این مشکلی ایجاد نمیکنه. لازمه خصوصا اگر اینکه شما حالا عذر هم داشته باشید، فرزندتون کوچیک باشه و یا ممانعت به وجود بیارد. هرچند که ببینید یه چیزی که میبایستی حالا بیان بشه، وقتی شما وارد نماز شدید، بچه طبعا میاد کنارت میشینه یا به هر حال آویزان میشه، دستش بگیرید، مانع ایجاد نمیکنه شما اون رو، بچه‌تون رو با خودتون نگه دارید، حتی در حالت نماز خونده اینکه کنارت باشه یا اینکه دستش رو بکشین مانع ایجاد نمیکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز میخوندن، وقتی نماز میخوندن خیلی از فرزندانشون، دختر زینب، امامه رضی الله تعالی عنهم اجمعین، کوچک بودن، رسول الله صلی الله علیه و اون رو در آغوش میگرفته تو نماز، هنگام رکوع و سجده اون رو به هر حال به زمین میگذاشته و نمازش ادامه میده و هنگامی که قیام میکرده اون رو چیکار میکرده؟ اون رو بغل میگرفته تو نماز، پیش نمازم بوده. رسول الله صلی الله علیه و در نماز بوده، هنگام سجده مردم متوجه میشن که رسول سجدهش خیلی طولانی شد، تا اینکه حتی این فکر بهشون اومد نکنه که یه چیزی بر رسول الله صلی الله علیه و پیش اومده باشه، یعنی که نکنه رسول الله فوت کرده باشه تو نماز. تا این حد بعد از نمازش میپرسن که یا رسول الله این صورت گرفت و تا اینکه ما این فکر کردیم، رسول الله میفرمایند که پسرانم، یعنی حضرت حسن و حسین رضی الله تعالی عنهم، میفرمایند که چون بازی میکردن و روی کمر من به هر حال سوار شدن هنگام سجده و منم دوست نداشتم اونها رو به هر حال پایینشون بکشم تا اینکه خودشون پایین بیان. ببین رسول الله صلی الله علیه و آله مراعات حال اطفال در صورتی که ایشون پیش نماز هم بودن، به هر حال مردمی پشت سرش نماز میخوندن، پس این مانع ایجاد نمیکنه هنگام نماز، خصوصا اگر نماز سنت باشه. خب شما میتونید یعنی اگر نیاز پیدا کرد، حالا حرکت من بچه‌تون داره میره طرف برق مثلا، خب میتونید حرکت کنید، اون رو نگهش دارید، یعنی که به هر حال دکمه برق رو قطع کنید، آف کنید تا اینکه به هر حال حالا پریز برق نداشته باشه مثلا، مانع ایجاد نمیکنه، نماز باطل نمیشه. و اینکه حالا با مدارا طبعا مراعات هم میکنید که شما در حالت نماز هستید دیگه، نه اینکه حالا حرکت های ناشایست از خودتون انجام میدید. نه، ما به هر حال مشکل ایجاد نمیکنه که شما فرزندتون رو پیش خودتون نگه دارید، اینکه گریه کرد بلندش کنید تو بغلتون نگهش بدارید، مانع ایجاد نمیکنه، مشکل ایجاد نمیکنه. ان شاء الله اگر نمازهای سنت باشه که اصلا چه بهتر. خواهر
پرسیدن که اگر کسی عزا داشته باشه و بعد از عزا اگر دوستش عروسی کنه و عروسی داشته باشه میتونه شرکت کنه یا نه؟ بله، چرا نه؟ مگر اینکه حالا شوهر باشه. اگر میت شوهر باشه اون خانم دیگه تا 4 ماه 10 روز طبعا مشروع هست، لازم هست یا واجب هست که در خونه بمونه و در جشنها مشارکت نکنه، در عروسی مشارکت نکنه. به هر حال اون چیزی که حالا استعمال اون وسایل زیبایی و زیور و اینها رو از خود دور کنه در اون 4 ماه 10 روزی که مدت براش گذاشتن. اما اگر که حالا زن نباشه، کسی دیگه باشه، اصلا حرام است که بعد از 3 روز کسی بخواد حالا عزا داشته باشه و اظهار حزن کنه، حرام میشه و جایز نیست اصلا. بلکه خیلی هم خوب هست که انسان در حالا جشنهای عزیزان، دوستان، نزدیکان شرکت کنه، زیرا اون هم انتظار این رو دارن که شما شرکت کنید و مشارکت داشته باشین. كنا ننهى ان يحد على ميت فوق 3 او كما قال الا على زوج 4 اشهر و 10. همچنان که به هر حال در روایت اومده که میگی که نهی میشدیم، رسول الله صلی الله علیه و سلم ما رو نهی میکردن این که ما احداد کنیم، یعنی اظهار حزن کنیم بر یک میت بیشتر از 3 روز، مگر شوهر که 4 ماه 10 روز اجازه هست و این شرعه و این آیه هست. یتربصن بانفسهن 4 اشهر و 10. اونایی که شوهرشون از دست میدن میبایستی 4 ماه 10 روز کار کنن، صبر کنن. اما غیر از ایشون حتی مادر برای فرزند، حتی فرزند برای پدر و مادر، حتی خواهر برای برادر و برعکسش و دیگر خویشاوندان، دیگه انسان حق نداره بیشتر از 3 روز به هر حال بنشینه برای عزاداری و یا بخواد اظهار حزن کنه. حالا شاید ناراحتی وجود داشته باشه، به هر حال گناه در این که حالا احساس حزن داشته باشه نیست، اما این که اعمالی رو که خلاف شرع است انجام نده. اینطور نباشه که حالا یه لباس پارچه سیاهی زده باشه در حال در منزل و لباس سیاه پوشیده باشه، یا یعنی که حرکت هایی که غیر مشروع هست انجام بدید، حتی در ایام عزا، در ایام همون روز اول و دوم و سومش که بخاطر حالا به سر و سینه و اینها بکوبه و به هر حال حجاب از خودش دور کنه و گریه و زاری و آواز بلند و یا مرسی سرایی کنه و اینها طبعا ممنوع هست و حرام هست و جایز نیست. پس کسی بعد از 3 روز بخواد حالا در جشن مشارکت کنه غیر از شوهر باشه میتش، مانعی نداره خواهرم، و شما میتونید در جشن ایشون مشارکت کنید و شرکت داشته باشین. اگر زن از شوهرش طلاق بگیره و سپس با مرد دیگری ازدواج کنه، دختر و فرزندان بیاره، اون دخترانش بر اون شوهر اول محرم هست یا نه؟ خب بله، متوجه شدید که یک خانم ازدواج کرده، حالا فکر کنید بچه نیاورده، بعد طلاق گرفته از شوهرش، شوهر دیگری اختیار کرده، از این بچه دار شده، دخترانی هم داره، فرزندانی هم داره. این دخترانش الان که از شوهرش که همون شوهر دومی هست، آیا بر اون شوهر قبلیش محرم به حساب میان؟ خب ایشون چند سال با اون مرد اول زندگی کردن، زنش بوده دیگه و فرزندی نداره، مثلا حال فرزندی نداشته ازش. دخترانش بله، دخترانش محرم اون مرد هستن و به نص قرآن و ربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم ان کنتم دخلتم بهن، ان کنتم اگر با اونها ازدواج کردین و همخوابی صورت گرفته باشه، میفرماید که ربائب یعنی پیشزاده، فرزند، یعنی فرزندان زن دیگه. حالا در قرآن اشاره شده به زنی که فرزند داشته شوهر بعدی گرفته، یعنی اون فرزندان شوهر اول برای شوهر دوم. خب پس همچنین فرزندان شوهر دوم برای شوهر اول دیگه فرق نمیکنه، که به هر حال هر وقتی که ازدواج شرعی صورت گرفته باشه، فرزندان اون زن برای شوهر اون زن، حالا شوهر اول باشه، دومش باشه، سومش باشه، فرقی نمیکنه. تمام فرزندان اون بر اون مرد میشن حرام. همچنان که فرزندان اون مرد، یعنی اگر اون مرد پسرانی داشته باشه از خانم‌های دیگه، برای این زن محرم به حساب میان.
اینا زن پدرشون به منزله مادرشون دیگه، اینا محرمش هستند. حتی اگرم طلاق گرفته باشه، اگرم پدرشون اون زن رو طلاق داده باشه، باز هم اون زن محرم اینها به حساب میان، محرمشون حساب میان. و اما دخترانش از شوهر بعدی با اون پسران اون مرد محرم نیستن. ببینید خود اون زن محرم این مرد هست، اما فرزندانش از شوهر دیگه با فرزندان شوهران قبلی و بعدیش، اینها دیگه بین خودشون محرم وجود نداره، محرمیت وجود نداره. اما اصل خود اصل یعنی همون شوهر یا این زن برای فرزندان هر کدوم دیگه چیه؟ محرم هستن. ان شاءالله که متوجه شده باشید. پس اینها محرم هستن. اون مادر هست یا قائم مقام مادر هست و برای فرزندان اون مرد، چه از خودش چه از زن قبلیش چه از زن به هر حال بعدیش، اینشون محرم هستن و کاملا میگیم دستگیرش هستن، میتونن سلام کنن و اینا. اما فرزندانش از شوهر دیگه با فرزندان این شوهر، اینا محرمیتی براشون وجود نداره، میتونن با هم دیگه ازدواج کنن، اصلا هیچ مانعی نداره. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده، وقتی نداریم، بقیه سوالات رو میذاریم برای برنامه دیگه انشاءالله. و سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.